درود، وقتتون بخیر. امروز نیومدم واسهتون تحلیل بگیرم، اومدم فلسفه ایچیموکو رو با هم یه نگاهی داشته باشیم. ببینیم اصلا ایچیموکو واسه چی شکل گرفته، چه کسی شکلش داده و کلا بریم داخلش ببینیم چه اجزایی داره و یه نیم نگاهی داشته باشیم بهش. چرا میگم نیم نگاه؟ چون ایچیموکو خیلی طولانیه و نیازمند حالا یه سری پلیلیستی هست که من بخوام توضیحی بدم. ممکنه این ویدیو هم یکم طولانی بشه، پس از همین الان دیگه منتظر باشین که ویدیو طولانی بشه، آمادگیشو داشته باشین تا هر جایش دوست داشتین ببینین، اگرم دوست داشتین نبینین. من این ویدیو رو واسه دل خودم دارم آپلود میکنم بیشتر، چون علاقه دارم و واسه کسایی که علاقه دارم این ویدیو رو ضبط میکنم. پس هر کسی دوست داره میتونه ببینه، هیچ اصراری وجود نداره. من میرم یه پاورپوینتی واسهتون درست کردم، میرم اون پاورپوینت رو با هم یه نگاهی داشته باشیم، یه سری مطالبو بخونیم از روش و یه سری عکسایی نگاه کنیم. من یه متن کوچولو تقلبی هم درست کردم واسه خودم که چیزی جا نندازم، خیلی وقتتون رو نگیرم دیگه. بریم سراغ پاورپوینت که هست. خب، مفهوم و فلسفه ایچیموکو کینکو هایو و مروری جامع بر سیستم ایچیموکو برای تحلیل موثر بازار و پیش‌بینی قیمت. این ویدیو از طرف مجموعه دونات داره ضبط میشه. پس اگه هنوز کانال یوتیوبیمون رو سابسکرایب نکردین، اگه هنوز به کانال تلگرامیمون سر نزدید، حتما برید اونجا هم سر بزنید، ما رو حمایت بکنید. حمایت که میگم یعنی مثلا یه فالوی داشته باشیم که با هم در ارتباط باشیم. این اسلاید اول، خب قاعدتا این اسلاید دوم یه نگاهی بندازیم. فلسفه ایچیموکو و معرفی کامل اون: سیستم جامع برای تحلیل روندهای بازار و پیش‌بینی قیمت به گونه‌ای که تحلیلگر بتونه در یک نگاه ساختار بازار رو ارزیابی کنه. احتمالاً اگه علاقه‌مند ایچیموکو باشید، همه جا بهتون گفتن که اصلا ایچیموکو یعنی تحلیل و حالا ترید در یک نگاه، یعنی شما یک نگاه بازار رو ببینید، متوجه بشید شرایط کلی بازار به چه صورتیه. این یعنی کلیات ایچیموکو. بریم اسلاید بعدی: ساخت و تکاملش. ایده اولیه‌ای که مطرح شد از سال 1935 تا 1936 بود که در این سالها هوسادا که کسی بوده که ایچیموکو رو ساخته، برای نخستین بار ایده اولیه سیستم ایچیموکو رو مطرح کرده. این ایده ها به بررسی و تحلیل بازار مالی کمک شایانی کرد و نقطه شروعی برای توسعه این سیستم محسوب شد. قاعدتا در طول سالها به ایچیموکو نکات بیشتری اضافه شده، قله‌های بیشتری اضافه شده. برای خب اولین بار آقای هوسادا بوده که اومده ایچیموکو رو مطرح کرده. این ایچیموکو رو هم اواخر دهه همون 1930 که میشه بین 35 36 اومده مطرحش کرده. هوسادا اصلا کی بوده؟ من برم اینجا هوسادا رو عکسش رو بهتون نشون بدم. این آقای هوساداست و اینم حالا عکسای دیگه‌شه که همش راجع به ایچیموکوست. این آقای هوسادا که اومده، ژاپنی هم بوده، یک روزنامه‌نگاری هم بوده، اومده یک سیستم معاملاتی درست کرده توی حالا زمان خودش برای فکر کنم برنج بود. یعنی تا جایی که یادم باشه، حالا چون مطلبشو خیلی قبل‌تر خوندم، اومده بود یه سیستمی درست کرده بود، چون اون موقع خب همه حالا تریدشون طلا و نمیدونم بیت کوین اینا نبود، اون موقع برنج و محصولات زراعی ترید می‌کردن به اصطلاح. اومد یه سیستمی درست کرد که اعدادش هم بر پایه روزهایی بود که حالا بازار گندم و برنج و حالا چیزای زراعی بوده درست کرده و آخرین باری که حالا ایچیموکو رو یعنی منتشر کرده سال 1969 بوده که با یه سری حالا ریاضیدانا و این چیزا اومدن مثلا مطرحش کردن. دیگه فکر کنم آخرین دستکاریش اون سال بوده، فکر نکنم دستکاری دیگه بوده باشه مگر اینکه من پیداش نکردم دیگه. و اینجا هم هست دیگه. پس از سال‌ها آزمایش متعدد، هوسادا و تیمش نسخه نهایی ایچیموکو رو تو سال 1969 منتشر کردن. این نسخه به عنوان ابزاری جامع و کاربردی برای تحلیل بازارهای مالی شناخته شده و به تحلیلگران کمک کرد تا تصمیمات بهتری توی معاملات خودشون بگیرن. میگم آخرین بارش هم 1969 فکر نکنم دیگه بعد از اون تغییر داشته باشه. ترکیب جنبه‌های مختلف تکنیکال. یه سطحی ما حالا داریم که ببینیم مثلا ایچیموکو چیه، چجوری ترکیب میشه. ایچیموکو به گونه‌ای طراحی شده که جنبه‌های مختلف تحلیل تکنیکال را به طور همزمان در نظر بگیرد. این سیستم به معامله‌گران کمک کند تا با استفاده از یک ابزار جامع به تحلیل بازار بپردازند. خب ببینید موضوعی که هست راجع به اصلا ایچیموکو اینه که ما ایچیموکو رو به عنوان یک اندیکاتور می‌بینیم توی بازار. اینا دیگه خودتون شخصی باید به سلیقه خودتونه که بگید آقا ایچیموکو یک اندیکاتوره یا یک سیستم معاملاتی. از نظر هوسادا و کسایی که ایچیموکو رو ترید میکنن خب یه سیستم معاملاتیه. از نظر خیلی هم سیستم معاملاتی نیست. پس این که حالا ایچیموکو چیه دیگه سلیقه خودتونه. به نظر من یک سیستم معاملاتی هست و خیلی تفاوت داره با مابقی اندیکاتورها. حالا بیشتر میریم داخلش،
بیشتر مثلا بهتون میگم چه جوریه، ولی به نظر من یه سیستم معاملاتی هست. شناسایی روند و تعیین سطوح حمایت مقاومت، یعنی اصلی ترین کاری که ایچیموکو میاد میکنه، میاد به معامله‌گران این امکانو میده که روندهای بازار رو شناسایی کنن و سطوح حمایت مقاومت رو به راحتی تعیین کنن و واقعا هم همینطور هست از نظر من. این ویژگی میاد به تحلیلگران کمک کنه تا نقاط ورود و خروج مناسبی برای معاملات خودشون انتخاب کنن. اینا رو میرم توی چارت مثلا بهتون میگم که اینجا وقتتون گرفته نشه. تحلیل دینامیک و عرضه و تقاضا، یعنی همه چی توی خودش داره، یعنی هم عرضه هم تقاضا، همه این موارد رو ایچیموکو دخیل کرده توی خودش، اما باید یاد بگیرید. یعنی نمیتونید بگید ایچیموکو پرایس نیست. اتفاقا توی ایچیموکو بیشترین پرایس وجود داره، روند وجود داره، کندل وجود داره. فقط بعد یادش بگیرید، باهاش به اصطلاح اخت پیدا کنید که متوجهش بشید. یکم گیج کننده هست اولش، ولی میتونید مثلا باهاش کار کنید اگه به عنوان سیستم معاملاتیتون بخواید در نظر بگیرید. این سیستم بر اساس تحلیل دینامیک و عرضه تقاضا عمل میکنه، به معامله‌گران نشون میده که چگونه تغییرات در این دو عامل میتونه بر قیمت تاثیرگذار باشه. روانشناسی بازار و تعادل بین عرضه و تقاضا. خود فلسفه ایچیموکو به روانشناسی بازار توجه ویژه‌ای داره، به معامله‌گران کمک می‌کنه تا تعادل بین عرضه و تقاضا رو درک کنن که این امر میتونه تو تصمیم‌گیری‌هاشون تاثیرگذار باشه. میگم اینا رو آروم آروم میرم جلو، بیشتر توی چارت واسهتون نگاه میندازم. پیش بینی رفتار آینده قیمت‌ها. این سیستم به معامله‌گران کمک می‌کنه تا رفتار آینده قیمت‌ها را پیش بینی کنن. با تجزیه و تحلیل داده‌های گذشته و حال، اونها را میتونن به نتایج بهتری در مورد آینده بازار برسونه. این یعنی چی؟ ایچیموکو 2 تا پارامتر داره که باز میگم شیفت میدم به زمانی که رفتم روی چارت، اما فقط اینجا بهتون یه خلاصه‌شو میگم. 26 تا کندل میاد ابر رو میندازه جلو و یه خطی هم هست که دقیقاً خود کندلا رو به حالت خط درآورده و 26 تا کندل میندازه عقب، که این میاد مثلا تجزیه و تحلیل میکنه، یه داده یا بهمون میده. برم مورد بعدی، تصمیم گیری دقیق‌تر برای معامله‌گران. استفاده از ایچیموکو به معامله‌گران امکانا میده که تصمیمات خودشون رو دقیق‌تر بگیرن، به طور موثرتری توی بازار عمل کنن، چرا که تمامی اطلاعات لازم توی یه دونه ابزار جمع شده. واقعا هم همین از نظر من. حالا من ایدیکس هم اضافه کردم، من خیلی سخت‌گیرترم. میریم سراغ اجزای ایچیموکو. ما 5 تا اجزای اصلی داریم واسه ایچیموکو. تنکانسن میانگین متحرک 9 دوره‌ایه که نشون دهنده روند کوتاه مدت بازاره. این خط به معامله‌گران کمک می‌کنه تا نقاط ورود و خروج بهتری را شناسایی کنند. توی 9 تا کندل گذشته میاد بررسی می‌کنه. من دیگه نمیرم داخلش که چه جوری میاد بررسی می‌کنه. اینا رو میذارم جدا که هر کدومش خواستم واسهتون توضیح بدم. و کیجنسن که یه میانگین متحرک 26 دوره‌ایه به عنوان سطح تعادل یا خط پایه. به تنکانسن میگن حالا کانورژن لاین و به کیجونسن هم میگن بیس لاین انگلیسیشه، که یه خط پایه هست واسه شناخت بازار. کیجونسن اطلاعات مهمی درباره روند میان مدت بازار بهمون ارائه میده، که اینجا اگه دقت کنید اینجا میتونید ببینید این تنکانسن قرمزه، اینم کیجنسن آبیه. و اسپن آ این میانگین تنکانسن و کیجنسن رو میاد در نظر میگیره. اسپن آ 26 داره به جلو شیفتش میده، منتقلش میکنه به عنوان یکی از مرزهای استنوکو اسپن آ ابر ایچیموکو عمل میکنه و میتونه نقاط حمایت مقاومت رو واسه ما شکل بده، که کل قلق داره خود اسپن آ، یعنی به تنهای خودش خیلی اجزا داره، اجزا که نه قلق داره، که میگم به مرور اینا رو بهتون میگم. خیلی الان زود گذر فقط دارم بهتون میگم، چون ویدیو همین الانش داره طولانی میشه. اسپن بی میانگین متحرک 52 دوره‌ایه که 26 دوره به جلو منتقل شده، به عنوان مرز دیگر ابر شناخته میشه اسپن بی. و یکی دیگه از اجزای ایچیموکو که خیلی به تحلیلگرا کمک میکنه واسه حمایت مقاومتایی که به دست میارن. و خود ابر ایچیموکو هم که حد فاصله اسپن و اسپن بیه، که مناطق حمایت و مقاومتی کلیدی ها واسه ما نشون میده، که ما وقتی کندلا میرن توی ابر رو من بهتون میگم روند خنثی‌ست، یعنی منظورم اینه. و یه درک بهتری از بازار واسه نقاط ورود و خروج و زمان معامله بهمون میده. بریم اسلاید بعدی. مزایای استفاده از ایچیموکو، تحلیل تکنیکال ایچیموکو ساده و جامع. واقعا ایچیموکو به گونه‌ای طراحی شده که تحلیلگران بتونن در یک نگاه وضعیت کلی بازار رو ارزیابی کنن. این ویژگی به تحلیلگران کمک می‌کنه تا تصمیمات بهتری رو در زمان سریع‌تر و متغیر بازار بگیرن. واقعا هم همینطوره. و اصلا ایچیموکو هم به معنی لغت معناییش میشه نگاهی به تعادل در یک نگاه. خیلی فارسیش عجیب میشه واقعا، ولی یه همچین فارسی داره. تشخیص روند. این ابزار به وضوح روندهای صعودی، نزول و خنثی رو مشخص میکنه. تشخیص دقیق روند بازار یکی از کلیدی‌ترین مهارت‌ها در تحلیل تکنیکاله. یعنی من اگه مثلا میام اجزا رو نگاه میکنم، شما فکر نکنید اینا تحلیل تکنیکال نیست، فکر نکنید مثلا اینا تکنیکال نیست. تکنیکال چیز عجیب غریبی نیست به خدا. تکنیکال یه چیز ساده است، یه چیز ساده است به خدا.
حمایت و مقاومت. ابر ایچیموکو مناطق حمایت و مقاومت قوی را مشخص می‌کنند. این اطلاعات به معامله‌گران کمک می‌کنند تا نقاط ورود و خروج بهینه‌ای را شناسایی کنند. این هم باز به همون صورت، یعنی اسپن A اسپن B مناطق حمایت مقاومتی ها واسه ما نشون میدن. تغییر قدرت روند. با استفاده از تنکانسن قدرت روند ارزیابی میشه. این کمک میکنه تا معامله‌گران تشخیص دهند که آیا روند موجود قویه یا ضعیفه. که این حالا سادهش گفتم، ما پیشرفته ترش هم بلد هستیم که ازشون استفاده کنیم واسه قدرت روند که خودش ابرم به حساب میاد. پیش بینی آینده قیمت. خطوط سنوکو اسپن به معامله‌گران نگاهی از وضعیت احتمالی آینده بازار ارائه میده. این قابلیت به تحلیلگران اجازه میده تا استراتژی‌های آینده خودشون رو بر اساس پیش‌بینی‌های دقیق بنا کنن. بریم اسلاید بعدی. نکات مهم در استفاده از ایچیموکو. استراتژی معاملاتی با ایچیموکو. روندهای قوی. یه سری کلیات واسه ایچیموکو بهتون بگم. اگه قیمت بالای اب باشه روند سودیه، اگه پایین اب باشه روند نزولیه. خیلی دیگه ساده است، بیسیک ایچیموکوه. این نکات به معامله‌گران کمک می‌کنه تا جهت حرکت بازار رو تشخیص دهند و تصمیمات بهتری بگیرند. ابر ضخیم و نازک. ابر ضخیم نشان دهنده حمایت مقاومت قوی تر است، در حالی که ابر نازک ضعف در این سطوح نشون میده. این ویژگی میتونه به تحلیلگران کمک کنه تا نقاط ورود و خروج رو بهتر شناسایی کنن. من وقتی میگم ثبات روند رو داریم، قدرت روند رو نداریم، یعنی این، یعنی ابر کلفت ضخیم، ثبات روند هست، قدرت حمایت مقاومتی داره، ولی قدرت روندی نداره، جون روندی نداره. وقتی ابر باریک باشه جون داریم ولی خب ثبات نداریم. کلاس تنکانسن و کیجنسن، یعنی اصلی ترین کاری که شما میتونید با ایچیموکو بکنید و پایه ترین کاری که میتونید با ایچیموکو بکنی، تقاطع این دو تا خط سیگنال‌ها خرید و فروش قوی ارائه میده که به نظر من خیلی قوی نیست. خیلی جاها نیومدیم که مثلا چیز کنیم. من ایچیموکو رو دوست دارم ولی نیومدم که ازش طرفداری کنم، چیزی به من نمیرسه. این سیگنال‌ها به معامله‌گران امکان میده تا زمان مناسبی برای ورود و خروج از بازار رو تشخیص دهند. اگه من از ایچیموکو تعریفم کردم به خاطر اینکه دوستش دارم، وگرنه هیچی به من نمیرسه. نه با خوسادا فامیل بودم، نه حالا با کسی که ایچیموکو طراحی کرده قرارداد دارم که مثلا شخصا دوستش دارم و مثلا ازش تعریف کردم، چون به نظرم سیستم معاملاتی خوبیه ولی خیلی جاها هم بده. من هم بدیاشو میگم هم خوبیاشو میگم. مثلا یکی از بدیهاش کندیشه. واقعا ایچیموکو خیلی کند عمل میکنه. یه واقعا لاک پشت پیره. حالا خود حسادم دیگه فکر کنم از دنیا رفته باشن، ولی خب عین خودشون که تو اون زمان طراحی کردن خیلی کند عمل کردن. یعنی 35 اومدن چیزش کردن، 69 تحویلش دادن. خیلی 30 سال طول کشیده یه همچین چیزی تحویل دادن. خیلی کنده. حالا در کل ایچیموکو به عنوان یک ابزار تکنیکال. ایچیموکو نه تنها یک ابزار تکنیکال است، بلکه به عنوان یک سیستم جامع برای تحلیل بازارهای مالی عمل می‌کنه. این سیستم به معامله‌گران کمک می‌کنه تا رفتار بازار رو درک و تصمیمات بهتری بگیرن. این دیگه سلیقه‌ایه که بتونید مثلا در نظر بگیرین که ایچیموکو چیه. فلسفه ایچیموکو، این سیستم نتیجه سالها تلاش و تحقیق آقای هوسادا. فلسفه عمیقی واقعا برای درک تحلیل بازار مالی داره. معامله‌گران با فهم این فلسفه میتونن به تجزیه و تحلیل بهتری از بازار برسن. پیچیدگی اولیه ایچیموکو، اگرچه در ابتدا ممکن است ایچیموکو پیچیده به نظر برسه که واقعا هم هست، چه اولش چه آخرش به نظر من پیچیده است، اما با تمرین و یادگیری میتوان به سادگی از آن استفاده کرد و به عنوان یک ابزار کارآمد در معاملات به کار گرفت. چه الان چه بعدش به نظر من پیچیده است، ولی نمیگم قابل فهم نیست. اجزای پیچیده‌ای داره ولی قابل فهمه، میشه ازش استفاده کرد، ولی زمان بره دیگه. مثلا 6 ماه به کوب باید بشینید بخونید راجبش تا یادش بگیرید، ولی خب یادش بگیرید دیگه دستتون اومده بازار چجوریه. ایچیموکو میتونه به یکی از قدرتمندترین ابزارهای در معاملات تبدیل شه. با استفاده صحیح از این ابزار میتونن معامله‌گران نقاط ورود و خروج بهینه‌ای رو شناسایی کنن. و این مقاله‌ای هم که هست که من درست کردم که به عنوان یک ویدیو یوتیوب با گرافیک هم اومدم توضیح دادم و مثال‌های واقعی جذاب‌تری رو اضافه کردم که میتونه به تحلیلگران تازه کار یا حالا تازه کارم نبود کمک کنه که یکم جذب این سیستم معاملاتی شن. اینم مقاله به ویدیو بود. من اومدم حالا تیترایی که بوده با چیزایی که خوندم و از توی اینترنت پیدا کردم، اینم اضافه کردم که مثلا بگم آقا این یه مقاله بوده، من از خودم در نیاوردم که چیزش کنم، فقط اومدم پاورپوینتیش کردم که شیک‌تر بشه. اینم به لیست اضافه کردم. بریم اسلاید بعدی. ایچیموکو اندیکاتور یا یک سبک معامله‌گری که تحلیل جامعه ایچیموکو نقش آن توی بازار. پذیرش واقعیت بازار. ایچیموکو به معامله‌گران یادآوری میکنه که بازار همیشه در حال تغییره. پذیرش واقعیت‌های موجود به جای تلاش برای پیش‌بینی کلید موفقیت. کاملا درسته از نظر من این موضوع و از نظر همه این موضوع درسته. و موضوعی هم که هست اینه که ایچیموکو هر بار آپدیت میشه، نه خودش یعنی میاد سطوحش آپدیت میکنه، روند رو آپدیت میکنه که شما به روز باشید. یعنی مثلا نمیاد حمایت مقاومت 1 ماه پیش 2 ماه پیش بکشه، حمایت مقاومت جدیدی که معتبرا رو میاد واسهتون میکشه و مورد استفاده قرارمون میده. استفاده از داده‌های گذشته و حالی. این سیستم میاد از داده‌های تاریخی فعلی
بازار رو عمل میکنه، به مامانگران اجازه میده تا بر اساس شواهد موجود تصمیمات خودشون رو بگیرن. تصمیم گیری منطقی و مبتنی بر شواهد. ایچیموکو به جای اتکا به احساسات و حدس و گمان به معامله‌گران کمک میکنه که تصمیمات منطقی رو بر اساس تحلیل‌های دقیق اتخاذ کنن که بر اساس الگوی ریاضی هم هست دیگه، بر اساس ریاضیات هم ساخته شده. و میرسیم به کاهش هیجانات غیر ضروری. با تمرکز بر واقعیت‌های موجود، ایچیموکو به کاهش هیجانات و ترس‌های غیر ضروری که ممکنه بعد تصمیم‌گیری تاثیر بذاره کمک می‌کنه. واقعا هست. من قبلا خیلی بیشتر فومو می‌شدم، الان هنوزم فومو میشم ولی کمتر فومو میشم. چشم‌انداز واقع‌گرایانه از آینده. این رویکرد به معامله‌گران کمک می‌کنه تا به دیدی واقع‌گرایانه به بازار نگاه کنن، به جای خیال پردازی بر روی تحلیل‌های معتبر تمرکز کنن. زودی بریم که ویدیو خیلی طولانی شد. ترکیب ایچیموکو و پرایس اکشن به معامله‌گران کمک کنه. این ترکیب به معامله‌گران این امکانو میده که رفتار قیمت رو به طور دقیق‌تری تحلیل کنن، با دید جامعه به بازار نگاه کنن. ایچیموکو نشان دهنده حمایت مقاومت‌های دینامیک است که بهتون گفتم. دیگه نمیخونیمش. پراس اکشن سیگنال‌های واضح‌تری ارائه میده. پراس اکشن به معامله‌گران این امکانو میده که با توجه به حرکات قیمتی سیگنال‌های واضح‌تری رو برای تصمیم‌گیری‌های سریع و موثر دریافت کنن که پرایس اکشن ایچیموکو میشه همون روند و کومو این موضوعات که داره. و این ترکیب به همراه با روند بازار توجه به حرکات قیمتی کوتاه‌مدت کمک می‌کنن. معامله‌گران با استفاده از این روش میتونن همزمان با روند کلی بازار حرکت کنن، با روند کلی بازار حرکت کنن و حرکات قیمتی کوتاه‌مدت توجه داشته باشن که این به افزایش دقت معاملات کمک می‌کنه. بریم اسلاید بعدی. چرا برگشت از اول باز؟ بریم اسلاید بعدی. آها. ایچیموکو فراتر از یک اندیکاتور، یک سیستم تحلیلی کامل. ایچیموکو به عنوان یک سیستم تحلیلی کامل تمام جنبه‌های بازار رو بررسی می‌کنه و برخلاف اندیکاتورهای مانند مک‌دی و RSI تنها اطلاعات خاصی ارائه میده. ایچیموکو شامل تحلیل روند بازار، قدرت اون، نقاط برگشتی، سطوح حمایت مقاومت، پیش‌بینی حرکات آینده و کلی چیزای دیگه است که من اینجا دیگه نتونستم جاش بدم، وگرنه خیلی چیزای مختلفی داره. دید سه‌بعدی از بازار. این سیستم تحلیلی به معامله‌گران این امکان میده که یک دید سه‌بعدی از بازار داشته باشن. ایچیموکو با استفاده از خطوط کینسن و تنکانسن به بررسی داده‌های تاریخی می‌پردازه، در حالی که موقعیت قیمت نسبت به وضعیت فعلی بازار رو نشون میده و سنوکو اسپن آبی پیش‌بینی برای 26 دوره آینده را ارائه میدن. همون خطوط میشه سه‌بعدی. موسک معامله‌گری ایچیموکو به معامله‌گران این امکانو میده که یک رویکرد ساختار یافته و بهتری داشته باشن. این سیستم شامل قوانین مشخصی برای ورود به معاملات، خروج از آنها و مدیریت ریسکی که میتونن پایه‌ای برای توسعه یک سبک معامله‌گری یا مستقل فراهم کنن. من خیلی تون دارم صحبت می‌کنم، می‌خوام ویدیو طولانی نشه واسهتون. بریم اسلاید بعدی. خیلی اسلاید دیگه نمونده. ترکیب ایچیموکو و پرایس اکشن برای حرفه‌ای شدن. برای رسیدن به سطح حرفه‌ای در تحلیل بازار مالی، ترکیب ایچیموکو با پراس اکشن میتونه به معامله‌گران کمک کنه تا تصمیمات بهتری اتخاذ کنن. کاملا هم درسته. من حالا یه سری ویدیو پلیلیستی درست میکنم واسهتون که ترکیب ایچیموکو و پراس رو بهتون میگم که چجوری میتونید استفاده کنی. پراس اکشن تحلیل بر رفتار واقعی قیمت. پراس اکشن به معامله‌گران این امکان میده که رفتار واقعی به قیمت رو بدون وابستگی به اندیکاتورها بررسی و درک کنن. به جای ایچیموکو میاد بدون اندیکاتور چیز میکنه که ترکیبش کنید با هم واقعا چیز خوبی به نظر من از آب در میاد. ایچیموکو نشون دهنده ساختار بازار و تصمیم‌گیری در بستر کلی بازار. ترکیب ایچیموکو و پرایس اکشن به معامله‌گران این امکانو میده که با توجه به ساختار کلی بازار تصمیمات آگاهانه‌تری بگیرن و نشون دهنده ساختار بازار هم که همون حمایت و مقاومتی بود که نشونمون میده و واسمون شکل میده. نقاط قوت ایچیموکو توی معامله‌گری. چگونه ایچیموکو میتونه به بهبود استراتژی معاملاتیمون کمک کنه. همراهی با روند. ایچیموکو به وضوح نشون میده که بازار در چه روندیه. این ویژگی به معامله‌گران کمک کنه از معامله در خلاف جهت روند اجتناب کنن. با شناسایی روند، معامله‌گران میتونن تصمیمات بهتری رو بگیرن و از فرصت‌های موجود در بازار بهره مند شون. ورود و خروج بر پایه تعادل. ایچیموکو به دلیل خطوط کیجونسن و تنکانسن که بر اساس میانگین‌های قیمت طراحی شده، نقاط ورود و خروج رو در زمان‌های پیشنهاد میکنه که قیمت به حالت تعادل نزدیکتر است. این نقاط ورود و خروج میتونه به معامله‌گران کمک کنه تا در زمان مناسب و با ریسک کمتر وارد بازار شن. تایید سیگنال‌ها با چند فیلتر. معامله‌گران حرفه‌ای معمولا از چند معیار برای تایید سیگنال‌ها استفاده می‌کنن. ایچیموکو خود به تنهایی چندین معیار را ارائه میده. موقعیت قیمت نسبت به ارز خامات، کراس خطوط و غیره که من هر روز واسهتون توی تحلیلام میگم. این ویژگی باعث میشه که معامله‌گران با اطمینان بیشتری تصمیم بگیرن. شما فکر می‌کنید من همینجور فقط دارم یه متن میخونم، مثلا روزانه میگم ایدیکس فلان فلان فلانه، ایچیموکو فلان فلان فلانه. نه به خدا. اینا سیگنالاییه که تاییدیاییه که بهم داره میده. آیا ایچیموکو قابل اتکاه؟ ایچیموکو یک سیستم کامل و قویه. این سیستم به تحلیل تکنیکال کمک می‌کنه و میتونه در شناسایی روند و نقاط برگشت موثر باشه. ایچیموکو شامل عناصر مختلفیه که بهتون گفتم. دقت ایچیموکو با ترکیب با ابزارهای دیگر افزایش پیدا می‌کنه. قاعدتا هم می‌تونه مخصوصا پرایس اکشن و حالا میتونید از اندیکاتورها یا اسیلاتورهای دیگه هم استفاده بکنید. ایچیموکو نیاز به درک عمیق‌تر داره. واسه استفاده از ایچیموکو باید اصولش رو بشناسید که بتونید ازش استفاده کنید. ترکیب ایچیموکو با تحلیل‌های بنیادی، اجتناب از استفاده انحصاری از ایچیموکو. تکیه بر ایچیموکو به تنهایی ممکنه خطرناک باشه. نه تنها خطرناکه، بلکه من بهتونم میگم ضررده.
واقعا ایچموکو رو تنهایی استفاده کنید ضرر میکنید. باید با پرایس یا موضوعات دیگه ترکیبش کنید. خود ایچموکو به تنهایی باعث میشه شما توی بازار ضرر کنید. من برمیگردم روی چارت. خب اینجا ایچموکو رو میتونیم ببینیم. کانورژن لاین، بیسلاین، لگینگ اسپن B، لگینگ اسپن A که 9 و 26 و 52 26. من کوتاه اینا رو هم توضیح بدم که چرا عددش اینه. 9 به خاطر این بوده که اون موقع که داشتن حالا توی بازار کار میکردن، بازار 9 روز باز بوده، 7 روز که بوده، 2 روز دیگه هم میومده روش که میشده روزای تحلیل که خیلی صحبت کردم گیج شدم. روزای تعطیل که این 2 روز اضافه شده 9 تا 26 تا هم به همین صورت، 52 هم به همین صورت. توی ژاپن مثل اینکه اون موقع‌ها بازار 6 روز باز بوده، یعنی از اون 7 روزی که بهتون گفتم بازار 6 روز باز بوده و 2 هفته کاری این اومده در نظر گرفته. بعد روزای تعطیلش رو مثلا پاک کرده و کردهش 9 روز. 52 هم 26 هم باز به همین صورت. توی تقویم کاری ژاپن باز اون 6 روز کاری در هفته رو حساب کرده، یک ماه کامل اومده در نظر گرفته، روزای تعطیلش رو حذف کرده و 26 روز بهمون داده، یعنی 4 روز تعطیل میشه این وسطا. و 52 هم باز به همین صورته، یعنی اومده 2 ماه کاریو در نظر گرفته و روزای تعطیلش رو حذف کرده و عدد 52 را به دست آورده. یعنی همینجوری الکی به دست نیاورده، اومده روزا رو حساب کرده که گفته حالا مثلا 2 هفته 6 روز بوده که میشده 12، اومده حالا گفته روزا تعطیلش رو مثلا حذف میکنم و به عدد 9 میرسم. اینجا استایلش هم میتونید ببینید، من توی ویدیو دیگه کامل‌تر واسهتون توضیح میدم چون این ویدیو طولانی شد و به همین صورت دیگه موضوع دیگه ای نمونده. امیدوارم این ویدیو واسهتون مفید بوده باشه. اگر از ویدیو خوشتون اومد لطفا لایک کنید، نظری انتقادی دارین توی کامنت ها واسه من بنویسین. اگرم کنن از ویدیو خوشتون نیامد میتونین دیسلایک کنید. امیدوارم در آینده مطالب بیشتری واسهتون از ایچموکو توی کانال آپلود بکنم، مطالب بهتری واسهتون ارائه بدم تا واسه پیشرفت جفتمون چه من چه شما تاثیرگذار باشه. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.